دوستان عزیز، دوباره گوشتا رو جابجا میکنم تا قسمت‌های بعدی هم کاملا سرخ بشن. و حالا توی این مرحله ادویه ها رو اضافه میکنیم: پودر گشنیز و زردچوبه و فلفل قرمز. فقط نمک رو توی این مرحله به هیچ عنوان استفاده نمی کنیم، چون نمک باعث میشه که گوشتتون حالت خشک بشه و دیرپز بشه. هم میزنم تا ادویه ها کاملا با گوشت مخلوط بشه و عطر ادویه ها هم آزاد بشه. و حالا آب میریزم که از آب جوش باید استفاده کنین و میذارم تا گوشت من بپزه. حالا میریم سراغ خرد کردن ترمون و همچنین که زمان پخت این خورش تقریبا 3 ساعته. حالا تره رو کاملا ریزش میکنم. ببینید تره‌تون رو به هیچ عنوان از دستگاه غذاساز استفاده نکنید که بخواید تره رو اونجا خوردش کنین و تره رو بیش از حد درشت ریزشه. ببینید به این اندازه ریزش بکنین کافیه. و حالا من تره ها رو میریزم داخل ظرف
ببینید اندازش دقیقاً باید اینجوری باشه. حالا میریم برای خرد کردن شنبلیلمون که من بعد از اینکه کاملا آب شنبلیله رفت خردش کردم. شنبلیلم نه خیلی درشت نه خیلی ریز، ببینید به همین اندازه کافیه. حالا داخل تابه بدون اینکه روغن بریزین اول باید تره‌تون رو بریزین و بذارین که آب تره کاملا تبخیر بشه و بعد از اون باید بهش روغن اضافه بکنیم. حالا من زیر شعله رو زیاد کردم و میذارم تا تره من آبش کاملا تبخیر بشه و کمی تغییر رنگ بده. حالا توی این مرحله نوبت اضافه کردن روغنمون هستش. روغن رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم تره ما کاملا تفت بخوره. فقط اینکه یه نکته، اگر دوست دارین تره‌تون خیلی تفت بخوره قبل از اینکه شنبلیله رو اضافه کنین بذارین کاملا حالت تفت بخوره، رنگش تغییر کنه. چون بعد از اینکه اینجا حالا شنبلیله رو من اضافه کردم، چون بعد از اینکه شنبلیله رو اضافه میکنین دیگه تفت دادن زیاد تره و شنبلیله باعث تلخ شدنش میشه. حالا من اینجا اضافه کردم و میذارم یه کوچولو شنبلیله منم تفت بخوره و حالا بعد از اینکه کاملا سرخ شد من به گوشتم اضافه میکنم. اینجا تقریبا 1 ساعت بود که گوشت من پخته بود. بعد از 1 ساعت من بهش تره رو اضافه میکنم. یعنی من از عطر و طعم این خورش براتون نگم که من واقعا خودم شگفت زده شدم و خیلی خوشم اومد. پیشنهاد میکنم که حتما درستش کنی. حالا بعد از تقریبا 1 ساعت و نیم 2 ساعت لوبیا ها رو ببینین. اینجا که بهتون گفتم که از آب جوش استفاده بکنین برای پختش. وقتی که آب جوش میذارین و که لوبیاتون کاملا بپزه به هیچ عنوان لوبیا پوسته نمیشه، ولی با آب سرد اگه بذارین بپزه لوبیا پوستش از هم جدا میشه. و برای اینکه تلخی این لیمو عمانی رو بگیرین روش چند تا سوراخ ایجاد کنین، داخل یه لیوان آب جوش بریزین، یه جسم سنگین بذارین روش، به مدت 1 ساعت بذارین داخل اون آب جوش باشه. به هیچ عنوان دیگه لیمو عمانی تلخ نمیشه. و بعد من برای چاشنیشم از آب نارنج استفاده کردم و بعدش هم نمک زدم. میذارم دیگه کاملا خورشت من جا بیفته. راستی من منیره هستم. امیدوارم از این ویدیوی منم خوشتون اومده باشه و این خورشت تره خوشمزه هم درست کنین و از خوردنش لذت ببرید. لایک کنین و برای دوستاتونم بفرستین. کانال منو سابسکرایب کنین. برای دیدن آموزش‌های بیشتر اون زنگوله هم روشن کنید تا بهتون اطلاع داده بشه. خوشحال میشم برام کامنت بذارید و سوالات و نظراتتون هم بگید. اینم از خورشت خوشمزه ما. مرسی که مثل همیشه همراه من بودی. تا آموزش‌های بعدی خدا یار و نگهدارت.